در شبان غم تنهایی خویش عابد چشم سخنگوی توام. من در این تاریکی، من در این تیره شب جانفرسا، زائر ظلمت گیسوی توام. گیسوان تو پریشان‌تر از اندیشه من، گیسوان تو شب بی پایان. جنگل عطرآلود، شکن گیسوی تو موج دریای خیال. کاش با زورق اندیشه شبی از شط گیسوی مواج تو من بوسه زن بر سر هر موج گذر می کردم. کاش بر این شط مواج سیاه همه عمر سفر می کردم. من هنوز از اثر عطر نفسهای تو سرشار سرور، گیسوان تو در اندیشه من گرم رقصی موزون. کاشکی پنجه من در شب گیسوی پرپیچ تو راهی می جست. چشم من چشمه زاینده اشک، گونه ام بستر رود. کاشکی همچو حبابی بر آب در نگاه تو تهی می شدم از بود و نبود. شب تهی از مهتاب، شب تهی از اختر، ابر خاکستری بی باران پوشانده آسمان را یکسر. ابر خاکستری بی باران دلگیر است و سکوت تو پس پرده خاکستری سرد کدورت افسوس سخت دلگیرتر است. شوق باز آمدن سوی تو هم هست، اما تلخی سرد کدورت در تو پای پوینده راهم بسته. ابر خاکستری بی باران راه بر مرغ نگاهم بسته. وای باران، باران، شیشه پنجره را باران شست. از دل من اما چه کسی نقش تو را خواهد شست. آسمان سربی رنگ، من درون قفس سرد اتاقم دلتنگ. می پرد مرغ نگاهم تا دور. وای باران، باران، پر مرغان نگاهم را شست. خواب رویای فراموشی هاست، خواب را دریابم که در آن دولت خاموشی هاست. من شکوفایی گلهای امیدم را در رویاها می بینم و ندایی که به من می گوید گرچه شب تاریک است دل قوی دار، سحر نزدیک است. دل من خواب پروانه شدن می بیند.
صبحگاهان خورشید اولین تابشش از دیده من شبنم خواب مرا میچیند. آسمان ها آبی، پر مرغان صداقت آبی است. دیده در آینه صبح تو را میبیند. از گریبان تو صبح صادق میگشاید پر و بال. تو گل سرخ منی، تو گل یاسمنی، تو چنان شبنم پاک سحری، نه از آن پاکتری. تو بهاری، نه بهاران از توست. از تو میگیرد وام هر بهار این همه زیبایی را. هوس باغ و بهارانم نیست، ای بهین باغ و بهارانم تو. سبزی چشم تو دریای خیال، پلک بگشا که به چشمان تو دریابم باز مزرع سبز تمنایم را. ای تو چشمانت سبز، در من این سبزی هذیان از توست. سبزی چشم تو تخدیرم کرد، حاصل مزرعه سوخته برگم از توست. سیل سیال نگاه سبزت همه بنیان وجودم را ویرانه کنان میکاود. من به چشمان خیال انگیزت معتادم و در این راه تباه عاقبت هستی خود را دادم. آه، سرگشتگیم در پی آن گوهر مقصود چرا؟ در پی گم شده خود به کجا بشتابم؟ مرغ آبی اینجاست. در سحرگاه سر از بالش خوابت بردار. کاروانهای فرومانده خواب ز چشمت بیرون کن. باز کن پنجره را. تو اگر باز کنی پنجره را، من نشان خواهم داد به تو زیبایی را. من تو را با خود تا خانه خود خواهم برد که در آن شوکت پیراستگی چه صفایی دارد. آری از سادگیش، چون تراویدن مهتاب به شب مهر از آن میبارد. باز کن پنجره را. من تو را خواهم برد به شب جشن عروسی عروسک های کودک خواهر خویش که در آن مجلس جشن صحبتی نیست ز دارایی داماد و عروس. صحبت از سادگی و کودکی است. چهره‌ای نیست عبوس. کودک خواهر من در شب جشن عروسی عروسک‌هایش می‌رقصد. کودک خواهر من امپراتوری پروسعت خود را هر روز شوکتی می‌بخشد. کودک خواهر من نام تو را می‌داند، نام تو را می‌خواند. گل قاصد آیا با تو این قصه خوش خواهد گفت؟ باز کن پنجره را. من تو را خواهم برد به سر رود خروشان حیات. آب این رود به سرچشمه نمیگردد باز. بهتر آن است که غفلت نکنیم از آغاز. باز کن پنجره را.
صبح دمید. چه شبی بود و چه فرخنده شبی، آن شب دور که چون خواب خوش از دیده پرید. کودک قلب من آن قصه شادآور نغز از لبان تو شنید. زندگی رویا نیست، زندگی زیبایی است. میتوان بر درختی تهی از بار زدن پیوندی. میتوان در دل این مزرعه خشک و تهی بذری ریخت. میتوان از میان فاصله ها را برداشت. دل من با دل تو هر دو بیزار از این فاصله هاست. قصه شیرینی است. کودک چشم من از قصه تو میخوابد. قصه نغز تو از غصه تهی است. باز هم قصه بگو تا به آرامش دل سر به دامان تو بگذارم و در خواب روم. گل به گل، سنگ به سنگ این دشت یادگاران تواند. رفته ای اینک و هر سبزه سبز در تمام دل دشت سوگواران تواند. در دلم آرزوی آمدنت میمیرد. رفته ای اینک، اما آیا باز بر میگردی؟ چه تمنای محال خنده ام میگیرد. چه شبی بود و چه روزی افسوس، با شبان رازی بود، روزها شوری داشت. ما پرستوها را از سر شاخه به بانگ هی هی میپراندیم در آغوش فضا. ما قناری ها را از درون قفس سرد رها میکردیم. آرزو میکردم دشت سرشار ز سرسبزی رویاها را. من گمان میکردم دوستی همچون سروی سرسبز 4 فصلش همه آراستگی است. من چه میدانستم هیبت باد زمستانی هست. من چه میدانستم سبزه میپژمرد از بی‌آبی. سبزه یخ میزند از سردی دی. من چه میدانستم دل هر کس دل نیست. قلب‌ها ز آهن و سنگ، قلب‌ها بیخبر از عاطفه اند. از دلم رست گیاهی سرسبز، سر برآورد، درختی شد، نیرو بگرفت، برگ بر گردون سود. این گیاه سرسبز، این برآورده درخت اندوه، حاصل مهر تو بود. و چه رویاهایی، و چه رویاهایی که تبه گشت و گذشت. و چه پیوند صمیمیت‌ها که به آسانی یک رشته گسست. چه امیدی، چه امید، چه نهالی که نشاندم من و بی برگشت. دل من می سوزد که قناری ها را پر بستند، که پر پاک پرستوها را بشکستند و کبوترها را، کبوترها را. و چه امید عظیمی به عبث انجامید. در میان من و تو فاصله هاست. گاه می اندیشم
می توانی تو به لبخندی این فاصله را برداری. تو توانایی بخشش داری، دستهای تو توانایی آن را دارد که مرا زندگانی بخشد. چشمهای تو به من آرامش می بخشد و تو چون مصرع شعری زیبا سطر برجسته ای از زندگی من هستی. دفتر عمر مرا با وجود تو شکوهی دیگر، رونقی دیگر هست. می توانی تو به من زندگانی بخشی یا بگیری از من آنچه را می بخشی. من به بیسامانی باد را می مانم، من به سرگردانی ابر را می مانم. من به آراستگی خندیدم، من ژولیده با آراستگی خندیدم. سنگ طفلی اما خواب نوشین کبوترها را در لانه می آشفت. قصه بی سر و سامانی من باد با برگ درختان می گفت. باد با من می گفت چه تهیدستی من. ابر باور می کرد. من در آینه رخ خود دیدم و به تو حق دادم. آه می بینم تو به اندازه تنهایی من خوشبختی، من به اندازه زیبایی تو غمگینم. چه امید عبثی. من چه دارم که تو را در خور؟ هیچ. من چه دارم که سزاوار تو؟ هیچ. تو همه هستی من، تو همه زندگی من هستی. تو چه داری؟ همه چیز. تو چه کم داری؟ هیچ. بی تو میفهمیدم چون شناران کهن از درون تلخی واریزم را. کاهش جان من این شعر من است. آرزو می کردم که تو خواننده شعرم باشی. راستی شعر مرا می خوانی؟ نه دریغا، هرگز. باورم نیست که خواننده شعرم باشی. کاشکی شعر مرا می خوانی. بی تو سرگردانتر از پژواکم در کوه، گردبادی در دشت، برگ پاییزی در پنجه باد. بی تو سرگردانتر از نسیم سحرم، از نسیم سحر بی سامان، از نسیم سحر سرگردان. بی تو اشکم، دردم، آهم، آشیان برده ز یاد، مرغ درمانده به شب گمراهم. بی تو خاکستر سردم، خاموش، نتپد دیگر در سینه من دل واشوق. نه مرا بر لب بانگ شادی، نه خروش. بی تو درد و دهشت هر زمان می دردم. بی تو احساس من از زندگی بی بنیاد و در این دوره بیدادگری ها هر دم کاستن، کاهیدن، کاهش جانم کم کم. چه کسی خواهد دید مردنم را بی تو؟ بی تو مردم.
گاه میاندیشم خبر مرگ مرا با تو چه کس میگوید. آن زمان که خبر مرگ مرا از کسی میشنوی، روی تو را کاشکی میدیدم. شانه بالا زدنت را بی قید و تکان دادن دستت که مهم نیست زیاد، و تکان دادن سر را که عجب عاقبت مرد. افسوس کاشکی میدیدم. من به خود میگویم چه کسی باور کرد جنگل جان مرا آتش عشق تو خاکستر کرد. باد، ای کولی باد، تو هوا را به سموم نفست آلودی و تو بیرحمانه شاخ پربرگ درختان را عریان کردی. کولی باد، چرا زوزه کشان همچنان اسبی بگسسته عنان، چون فروکوبان بر خاک گذشتی همه جا. تو غباری که برانگیزاندی سخت افسون می کرد تیرگی را در شهر. و شفق این شفق شنگرفی بوی خون داشت، افق خونین بود. کولی باد پریشان دل آشفته صفت، تو مرا بدرقه می کردی هنگام غروب. تو به من می گفتی صبح پاییز تو نامیمون. من سفر می کردم و به هنگام غروب یاد می کردم از آن تلخی گفتارش در صادق صبح. دل من پرخون بود. در من اینک کوهی سر برافراشته از ایمان است. من به هنگام شکوفایی گلها در دشت باز بر می گردم و صدا می زنم آی باز کن پنجره را، باز کن پنجره را، در بگشا که بهاران آمد، که شکفته گل سرخ به گلستان آمد. باز کن پنجره را که پرستو پر می شوید در چشمه نور، که قناری می خواند آواز سرور. که بهاران آمد، که شکفته گل سرخ به گلستان آمد. سبز برگ درختان همه دنیا را نشمردیم هنوز. من صدا میزنم آی باز کن پنجره، باز آمدم. من پس از رفتنها با چه شور و چه شتاب در دلم شوق تو باز آمدم. داستانها دارم از دیاران که سفر کردم و رفتم بی تو، از دیاران که گذر کردم و رفتم بی تو. بی تو میرفتم تنها و صبوری مرا کوه تحسین می کرد. من اگر سوی تو برمیگردم دست من خالی نیست. کاروانهای محبت با خویش ارمغان آوردم. من به هنگام شکوفایی گلها در دشت باز برمیگردم. تو به من میخندی، من صدا میزنم آی باز کن پنجره را. پنجره را میبندی. با من اکنون چه نشستنها، خاموشیها، با تو اکنون چه فراموشی هاست. چه کسی میخواهد من و تو ما نشویم، خانه اش ویران باد.
من اگر ما نشوم تنهایم، تو اگر ما نشوی خویشتنی. از کجا که من و تو شور یک پارچگی را در شرق باز برپا نکنیم؟ از کجا که من و تو مشت رسوایان را وا نکنیم؟ من اگر برخیزم، تو اگر برخیزی، همه برمیخیزند. من اگر بنشینم، تو اگر بنشینی، چه کسی برخیزد؟ چه کسی با دشمن بستیزد؟ چه کسی پنجه در پنجه هر دشمن در آویزد؟ دشت‌ها نام تو را میگویند، کوه‌ها شعر مرا میخوانند. کوه باید شد و ماند، رود باید شد و رفت، دشت باید شد و خواند. در من این جلوه اندوه ز چیست؟ در تو این قصه پرهیز که چه؟ در من این شعله عصیان نیاز، در تو دم سردی پاییز که چه؟ حرف را باید زد، درد را باید گفت. سخن از مهر من و جور تو نیست، سخن از متلاشی شدن دوستی است و عبث بودن پندار سرورآور مهر. آشنایی با شور و جدایی با درد و نشستن در بهت فراموشی یا غرق غرور. سینه‌ام آینه است با غباری از غم، تو به لبخندی از این آینه بزدای غبار. آشیان تهی دست مرا مرغ دستان تو پر می سازند. آه مگذار که دستان من آن اعتمادی که به دستان تو دارد به فراموشی ها بسپارد. آه مگذار که مرغان سپید دستت دست پر مهر مرا سرد و تهی بگذارد. من چه میگویم؟ آه با تو اکنون چه فراموشی ها، با من اکنون چه نشستن ها، خاموشی هاست. تو مپندار که خاموشی من هست برهان فراموشی من. من اگر برخیزم، تو اگر برخیزی، همه برخیزند.